خب من جوون تو این وضعیت باید چیکار کنم؟ تو جوون چند سالته؟ من 17 سالم. اولا که از تو جوون 16 ساله هیچ کسی هیچ انتظار خاصی نداره. دوم این که این خیلی خوبه که تو 17 ساله به این فکری که من باید چیکار کنم. بابا جان تو نه درگیر جنگ باش، نه درگیر حمله باش، نه درگیر دلار باش. تو رو اینا اختیاری نداری. حالا ما درس بخونیم، بسم الله بچسب به درست. اربعین چی میشه، نمیدونم فردا کی میشه، اینا رو ول کن بریز دور. بچسب به درست تو درست پیش برو. باشگاه داری میری، بچسب به تمرینت، بچسب به ورزشت. کار داری میکنی، حواست به کارت باشه. این خزعبلات که تو شبکه‌های اجتماعی داره میچرخه فقط روحیه تو رو داغون میکنه.